موانع استجابت دعا. چرا همه دعاها مستجاب نمیشن؟ تا حالا شده بارها دعا کنی، اشک بریزی، از ته دل بخوای اما هیچ اتفاقی نیفته؟ تا حالا گفتی خدایا تو خودت گفتی ادعونی استجب لکم، پس چرا دعای من مستجاب نمیشه؟ امشب قرار جواب این سوال رو نه از حرف مردم بلکه از قرآن و اهل بیت علیه السلام بشنوی. قبل از اینکه از موانع استجابت دعا بگیم بذار یه حقیقت مهم رو بشنویم. علامه طباطبایی در کتاب تفسیر المیزان می‌فرماید درخواست حقیقی با زبان فطرت همیشه با اجابت همراه است و هیچگاه تخلف نمی کند. اما دعاهایی که مستجاب نمی شود یکی از این دو مشکل رو داره. حقیقت اول، یا درخواست حقیقی نیست، یعنی انسان چیزی را می خواهد که اگر حقیقت را می دانست اصلاً آن را نمی خواست. مثل کسی که برای شفای بیماری دعا می کند در حالی که عمر او به پایان رسیده و آنچه باید خواسته شود چیزی فراتر از شفاست. و چون انسان از آن حقیقت بیخبر است دلش واقعا آن را نمی خواهد. حقیقت دوم، یا درخواست هست اما درخواست از خدا نیست، یعنی زبان می گوید خدایا اما دل به اسباب، آدمها، پول، موقعیت یا توهمات خودش بسته است و خداوند کاری را با شراکت اوهام انجام نمی دهد. پس چنین دعایی هرچند با زبان خالص است اما در دل خالص نیست. حقیقت بزرگ دعا. از روایات استفاده می شود که هیچ دعایی بی اثر نیست. امام سجاد علیه السلام می فرماید دعای مؤمن یکی از سه نتیجه را دارد: یا در دنیا برآورده می شود، یا بلایی که قرار بود نازل شود از او دفع می گردد، یا برای آخرتش ذخیره می شود و آنجا بهتر از آنچه در دنیا خواسته به او داده می شود. چرا بعضی دعاها ظاهراً مستجاب نمی شود؟ چون ما یا از راه درست وارد نشدیم یا فقط دعا کردیم بدون تلاش متناسب، یا راه رسیدن به حاجت رو اشتباه رفتیم. اصرار در دعا و حسن ظن به خدا تنها وقتی اثر دارد که از مسیر درست و شرعی باشد. موانع استجابت دعا در کلام معصومین علیه السلام. 1. گناه. گناه فقط یک خطا نیست، پرده ها را می درد. سبب نزول بلا می شود، قطع رزق، از بین رفتن برکت و بسته شدن در دعا. خداوند می فرماید بنده ای حاجتی می طلبد، من استجابت می کنم، اما وقتی گناه می کند خودش را مستحق محرومیت می سازد. امام علی علیه السلام می فرماید راه دعا را با گناهان بسته ای، پس دیر اجابت شدن دعایت عجیب نیست. امام سجاد علیه السلام می فرماید گناهانی که مانع استجابت دعا می شوند نیت بد، پلیدی باطن، دورویی، بی‌اعتمادی به اجابت خدا، تأخیر نماز، ترک نیکی و بدزبانی. 2. انجام ندادن فرامین الهی. امام صادق علیه السلام می‌فرمایند 4 نفرند که دعایشان مستجاب نمی شود. کسی که در خانه نشسته و میگوید خدایا روزی بده در حالی که تلاشی نمی کند. کسی که زنش را نفرین می کند در حالی که اختیار اصلاح دارد. کسی که مالش را تباه کرده و دوباره روزی می خواهد. و کسی که بدون شاهد قرض می دهد و بعد شکایت می کند. 3. مال و لقمه حرام. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله می فرماید کسی که لقمه حرام بخورد تا 40 روز دعایش مستجاب نمی شود. و به سعد بن ابی وقاص فرمود خوراکت را پاک کن تا دعایت مستجاب شود. 4. ظلم و ستم. ظلم رشته محبت الهی را پاره می کند. دعای کسی که به دیگران ستم کرده شنیده نمی شود، حتی اگر شب و روز گریه کند، تا وقتی حقوق مردم را باز نگرداند.
5. نافرمانی پدر و مادر. پیامبر صلی الله می‌فرماید سرپیچی از پدر و مادر حجاب دعاست. 6. قطع صله رحم. 7. ترک امر به معروف و نهی از منکر. پیامبر فرمود اگر این دو فریضه ترک شود دعا می کنید اما مستجاب نمی شود. 8. امید بستن به غیر خدا. امام صادق علیه السلام می فرماید اگر از همه مردم ناامید شوی و فقط به خدا امید ببندی هر چه بخواهی به تو داده می شود. 9. سبک شمردن نماز. نمازی که سبک شمرده شود برکت عمر را میبرد، برکت رزق را میبرد، دعایش بالا نمی رود. 10. غفلت. پیامبر فرمود خدا دعای دل غافل را اجابت نمی کند. 11. مخالفت با حکمت الهی. گاهی ما چیزی را می خواهیم که به ضرر ماست و خدا می داند و ما نمی دانیم. 12. تأخیر اجابت برای صالحان. گاهی حتی دعای خوبان هم دیر اجابت می شود، نه از بیمهری بلکه از محبت. امام صادق علیه السلام می فرماید خدا می گوید اجابتش را عقب بیندازید، من صدایش را دوست دارم. امیرالمؤمنین علیه السلام فرمود دلهای شما در 8 چیز خیانت کرد. خدا را شناختید عمل نکردید، ایمان آوردید اطاعت نکردید، قرآن خواندید اجرا نکردید، از جهنم گفتید به سمتش رفتید، بهشت خواستید دور شدید، نعمت خوردید شکر نکردید، با شیطان دشمنی زبانی کردید، عیب دیگران را دیدید خودتان را نه. پس با این حال چگونه دعا مستجاب شود؟ اگه حس می کنی وقت باز کردن قفل دعاها رسیده، ویدیو رو لایک کن، ذخیره کن و این ویدیو رو بفرست برای کسی که این روزها زیاد دعا میکنه اما دلش خسته شده. خدا صدات رو میشنوه اما بعضی درها اول دل پاک میخوان.